سلام دوستان نازنینم، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. داستان امروز یه داستان واقعی از یه پرونده قضاییه. با من همراه باشید. دختر جوان مچاله شده روی نیمکت راهروی دادگاه کنار مادرش نشسته بود. رنگ بر رخ نداشت و تمام نگاهش گره خورده بود به سرامیکای کف راهرو. گاهی دستاش می‌لرزید و استرس تنها چیزی بود که میشد از نگاهش فهمید. مائده دختر 20 ساله به همراه پدر و مادرش به دادگاه اومده بودن تا توی یکی از شعب رسیدگی به جرایم از مردی به نام محسن شکایت کنن. مائده درباره اتفاقی که براش افتاده بود گفت: توی خوابگاه دانشجویی بودم که توی یکی از شبا تو فضای مجازی با مردی آشنا شدم که خودشو محسن معرفی کرد. گفت مجرده و بعد از چند ساعت گفت که عاشق من شده. نمیدونستم همه حرفاش دروغه. چند روزی با هم در ارتباط بودیم. در کمال تعجب دیدم بعد از چند روز اومد جلوی خوابگاه تا منو ببینه. برای همین حس کردم به من علاقه داره و متوجه نیت شومی که توی سرش بود نشدم. راستش قند تو دلم آب شد وقتی با خودروش جلوی خوابگاه دیدمش. به دوستم که هم اتاقیم بود کلی پوز دادم که ببین محسن چقدر منو دوست داره و تصورشم نمی کردم چه بلایی میخواد سرم بیاره. محسن از من خواست از خوابگاه بیرون بیام و سوار خودروش بشم. من غرق در احساساتم شده بودم و قدرت فکر کردن نداشتم. با خودم نگفتم چرا باید سوار ماشین شخصی کسی بشم که هیچ شناختی ازش ندارم. همه چی در عرض چند دقیقه اتفاق افتاد. خیلی خوب صحبت میکرد و میگفت فارغ التحصیل کارشناسی ارشده. در حالی که بعداً فهمیدم هیچ وقت پاش به دانشگاه نخورده. به من گفت میبرمت خونه خودم تا بیشتر با هم آشنا بشیم. منو به خونه خودش برد تا با هم صحبت کنیم و آشنا بشیم. اما بعد از چند دقیقه بطری نوشیدنی رو گذاشت روی میز که یکم با هم نوشیدنی الکلی بخوریم. من بعد از اینکه نوشیدنی رو خوردم حس کردم بدنم رمق نداره. خواستم بلند شم اما افتادم روی زمین. محسن بلندم کرد و منو برد توی اتاق و خوابوندم روی تخت. به زور و بدون اینکه خودم بخوام بهم تعرض کرد. منم حس نداشتم و قدرت دفاع از خودم رو هم نداشتم و 6 ساعت بعد منو برد جلوی خوابگاه و همونجا رهام کرد. بعد از مدتی که مشکلات روانی زیادی پیدا کرده بودم متوجه شدم مبتلا به ویروس خطرناک HIV شدم. وقتی متوجه شدم دنیا روی سرم خراب شد. تصمیم گرفتم خودم رو راحت کنم چون نه امیدی به زندگی داشتم نه انگیزه‌ای برای درس خوندن. توی این مدت 4 بار اقدام کردم که هر بار پدر و مادرم نجاتم دادن. حالا اومدم دادگاه که ازش شکایت کنم و متوجه شدم حتی مجردم نبوده، زن و بچه داره. توی دادگاه مائده مدعی بود که محسن توی دوران دوستی بهش گفته مجرده. اما محسن با نقشه‌ای که با همسرش طراحی کردن ادعا کردن که توی اون مدت که محسن با مائده دوست بوده همسرش متارکه کرده بوده و خونه پدرش زندگی میکرده تا از مجازات سنگینی که در انتظارش بود تبرئه بشه و دادگاه هم متهم رو فقط به 100 ضربه شلاق محکوم کرد و پرونده بسته شد. خب دوستان عزیزم، امیدوارم این داستان واقعی براتون مفید بوده باشه و توی شرایط مشابه بیشتر حواستون رو جمع کنید. همیشه یادتون بمونه که یک لحظه بدون فکر و با احساسات تصمیم گرفتن میتونه زندگی رو نابود کنه. پس همیشه عقل رو کنار احساساتتون داشته باشید. اگه این داستان براتون مفید بود بدونید که لایکتون بهم انرژی میده. نظرتون رو برام کامنت کنید و اگه دوست داری قصه بعدی قصه تو باشه از طریق تلگرام با هم در ارتباط باش.